بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. رمضان کم کم در حال خداحافظی است و ما ایام خیلی قلیله‌ای در پیش داریم تا اینکه این رمضان سپری شود. در طول این برنامه هایی که از شبکه شارجه پخش می شد به نام رمضان در کشورها، خدمت شما در رابطه با اهمیت این ایام، اهمیت این لحظات عرض کردیم که باید با چه سپری شود، با تلاوت قرآن و نماز و صدقات و زکات و ذکر، و این ایام کم کم داره سپری میشه. اون چیزی که لازم هست از بقیه این ایام در رابطه با شب قدر که آکد آن طبق حدیث شب 27 هست، شب 27 رمضان. ما در شب 27 رمضان، یعنی امروز اگر 26، فردا 27 شبش، بیدار میمانیم تا صبح، مشغول به نماز و مشغول به دعا و مشغول به ذکر و تلاوت قرآن خواهیم بود. و این روش تمام مسلمانان در سراسر دنیاست، در تمام کشورها، اهم از کشورهای اسلامی و غیر اسلامی. یعنی اون که در مکه و مدینه شب 27 که شب قدر باشد احیا می کند، اون که در اروپا، اون که در پاکستان، اون که در چین، اون که در ترکیه، فرقی نمی کند برای اونها. هر زمان شب قدر اونها شد و شب 27 شد، مثل بقیه مسلمانان این شب قدر را احیا می کنند و مشغول به دعا هستند. قبلا عرض کردیم خدمت شما که دعای شب قدر چیست. طبق روایت ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها فرمودند این را بگویید اگر قدر را یافتید: اللهم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. خدایا بخشنده‌ای، بخشیدن را دوست داری، مرا ببخش. و این مسئله بهش اشاره شد. و اما موضوعی که بسیار مهم است بعد از این همه روزه و بعد از احیای شبهای قدر و بعد از تلاوت قرآن و صدقات و خیرات و این نمازها و این اذکار، آخرین چیزی که بر یک روزه‌دار لازم هست مسئله زکات فطر است. زکات فطر واجبی از واجبات است برای هر مسلمان، مرد و زن و کودک. جالب اینجاست ممکنه در بقیه فرائض شما این همه افراد را در بر نگیرد این فرائض. مثلا نماز برای کودک واجب نیست، روزه برای کودک واجب نیست، حج برای کودک واجب نیست و همچنین زکات. اما زکات فطر بر کودک واجب است. واجب است که چه کسی این زکات را اخراج کند؟ والدین این کودک. پس بنابراین ما زکات فطر در پیش داریم و این زکات باید پرداخته شود و باید هم قبل از نماز عید این زکات پرداخت شود، زیرا وقت آن از قبل از نماز عید است و به محض این که مردم به نماز عید ایستادند دیگه وقت این زکات تمام شده، جزو زکات فطر نیست و زکاتی است، صدقه است از صدقات طبق فرمایش رسول الله صلی الله علیه و سلم. علما می‌فرمایند برای کسانی که مثلا در اروپا هستند، در آمریکا هستند، در کشورهای دور، نیوزلند، جای دیگه قرار گرفتند و در اونجا ممکنه فقیر آنی نداشته باشند که بهش بدهند، اشکالی نداره که از 3، 4، 5 حتی 10 روز قبل هم این زکات اخراج شود تا اینکه قبل از نماز عید به دست فقیر برسد در جایی که فقیر هست. مسلمانان در اروپا، مسلمانان در آمریکا، در استرالیا، در نیوزلند، در جایی که در چین، در روسیه، اونها که ممکنه در اونجا فقرا کمتر باشند، میخواهند چند روزی قبل زکات فطر خود را اخراج کنند تا اینکه این مسئله از اونها ساقط شود. افضلیت و بهترین وقت برای اخراج زکات فطر شب عید است.
شب عید فطر هست، یا اینکه 2 یا 3 روز قبل از عید، 2 یا 3 روز قبل از عید. این وقت اولا و بهتر برای اخراج زکات فطر هست. اما کسانی که مضطر هستند و مجبور هستند وقت بیشتری میخواهند، اشکالی نداره که 5-6 روز قبل از عید این زکات را اخراج کنند. این زکات در کشورهای غربی و مثلا در نروژ یا در کشوری مثل هلند یا در کشوری مثل استرالیا و نیوزلند که مرکزی، یا در کشوری مثل بریتانیا و آلمان که ممکنه در اونجا نتوانند فقیر پیدا کنند، چگونه اخراج کنند؟ به مرکز اسلامی مراجعه میکنند. در بلژیک مثلا، در کشورها هر جای دنیا، در هر کشوری از کشورها مسلمان وجود دارد به حمدالله. هر مسلمان در اونجا، مسلمانان برای خود مرکز اسلامی احیا کردند، مسجد بنا کردند. شما مراجعه میکنید به اونها و از اونها میپرسید که زکات فطر خود را چگونه پرداخت کنیم. معمولا اطلاعیه میدند از 20 رمضان به بعد که آقا زکات فطر در اینجا پذیرفته می شود، یا بدین صندوق واریز کنید یا بدین حساب واریز کنید. پس بنابراین اونها هم آسان هست براشون اخراج زکات فطر. میمونه این که این زکات فطر چه باشد؟ پول باشد یا قوت؟ اختلافی است بین اهل علم که غالباً قوت را میپذیرند، چون که در حدیث صحیح آمده 1 صاع از گندم یا 1 صاع از جو یا 1 صاع از کشک یا 1 صاع از خرما یا مویز. بنابراین اون چیزی که در حدیث اومده صاع آمده و این صاع هم 4 مشت پر هست، واحد کیل هست نه واحد وزن. حالا بعضن که این واحد کیل را در 4 مشت بالاخره متوسط قیاس گرفتند یا وزن کردند، حدود 2 کیلوگرم و 2 کیلو و 700 گرم هست. حدود 2 کیلو و 700 گرم هست که بعضن از باب احتیاط آن را 3 کیلو فتوا دادند. آقا به ازای هر نفر 3 کیلوگرم. 3 کیلوگرم برنج امروز غالب قوت ما هست. ما برنج میخوریم، یا کسانی که برنج کمتر میخورن، نان میخورن، گندم غالب قوت آنهاست. این دو معمولا در دنیا الان وجود داره. دیگه مویز و کشک و اینها ممکنه کمتر یا اصلا وجود نداشته باشه که مردم غالب قوت خود را غیر از برنج و غیر از گندم یا غیر از نان چیزی دیگر بدانند. 2 چیزی، برنج و نان. نان از گندم است یا جو، برنج هم مشخصه. پس بنابراین 3 کیلوگرم حد اکثر به ازای هر نفر. حالا این نفر چه بزرگسال باشد، چه کودک باشد، چه زن باشد، چه مرد باشد، چه دختر خردسال باشد، فرق نمیکنه. حتی نوزادی که شب عید تولد شد باید والدین آن زکات فطر آن را اخراج کنند. این مقدار زکات فطر و اهمیت آن فرض است. می‌فرماید فرض رسول الله صلی الله علیه و سلم، رسول الله صلی الله علیه و سلم واجب نمود برای هر انسان مسلمان که ساعی از این، یعنی مقدار همان 3 کیلوگرم از این قوت‌های غالب بلد استفاده بشود برای مسلمانان، برای فقرای مسلمانان. بهتران است که شب عید پرداخت بشود و باز بهتران است که انسان خود مبادرت کند به اخراج این زکات. حال که آسان شده، به جای آن برخی از علما فتوا دادند که پول هم جایز هست. دیگه شما می توانید پول به صندوق بریزید، به صندوقی که مخصوص اخراج زکات فطر هست و در کشورها به اندازه یا به واحد پول خود، در اروپا یورو، در انگلیس پوند و در روسیه روبل روسیه و هر کدوم از واحدهای پول که در کشورهای مختلف قرار دارد. میمونه مسئله این که ما زکات فطر را اخراج کردیم، تمام شد و الان آماده میشویم برای این که از عید فطر استقبال کنیم. عید فطر بعد از این که ما زکاتمان را اخراج کردیم و از خدا پذیرفتیم که از ما بپذیر و از خدا خواستیم که از ما بپذیرد
از خدا درخواست کردیم که از ما بپذیرد، زیرا این اخراج زکات فطر در حدیث اومده که غذایی است برای فقیر و طهرة للصائم من اللغو و الرفث، و پاکی است برای روزه‌دار از اشکالاتی که در اثنای این 30 روز به وجود اومده. حالا که تمام شده ما به استقبال عید می رویم. نماز عید سنت مؤکده است. در غالب اقوال علما که آمده این صحیح تر هست که نماز عید سنت مؤکده هست، یعنی رسول الله صلی الله علیه و آله روش تأکید کردند و در مساجد بزرگ خوانده می شود یا در مصلای عید. در مصلای عید در کشورهای اروپایی دیگه جایی برای مصلا ندارن، مگر اینکه در پارک. معمولا در پارک ها، برای اینکه مساجدی که در اروپا هست غالبا کوچکه، از شهرداری اون شهر درخواست میکنند که بهشون اجازه بده اون چند لحظه و اون چند ساعت در پارک محله نماز عید را برگزار کنند. در بریتانیا، در تمام کشورها، در بلژیک و هر جا که مسلمان هست در اونجا پارک اون شهر را تبدیل میکنن به مصلا. میبینید که 10-20 صف مردم آماده، هر کس یک جانماز و یک سجاده‌ای دارد و در اونجا بعضا مصادف است با نزول باران در اون روز چادر میزنند و زیر چادر در پارک های محله نماز عید برگزار میکنند. شرکت در نماز عید تاکید شده که شما بچه ها را ببرید، زنها را حتما شرکت بدهید و تا اینکه از فضیلت این سخنرانی استفاده و بهره‌مند بشوند و از خوشحالی آن روز نصیبی عایدشان شود که امروز روز خوشحالی است، روز پاداش است. 1 شوال هر سال، یکم ماه شوال هر سال، ماه قمری، مساوی است با عید فطر. عید فطری که ما در اسلام جز این و عید قربان عید دیگری را نداریم. یعنی ما در اسلام 2 عید داریم، یک عید فطر که الان در پیش روست، 2 عید قربان که مساوی است با 10 ذی‌حجه هر سال. غیر از این دیگه عید شرعی نداریم. عید شرعی نداریم. حالا یک روز گذاشتن روز مادر، روز پدر، بعضا گذاشتن عید مادر، عید پدر یا عید فلان. عید ما دیگه نداریم. هر چیزی باشد دیگه ربطی به دین ندارد. هر روزی که به نام عید غیر از این 2 عید باشد ربطی به دین اسلام ندارد، نه از دور نه از نزدیک. عادات و تقالید مردم است. حال اسمش چی بگذارید، خود هر منطقه‌ای براش اسم میگذارن. پس بنابراین ما در روز عید کودکان و فرزندان خود را همراه خود به مصلای عید یا به مسجد بزرگ محله یا به پارک محله ما اگر در اروپا هستیم این را میبریم. در آمریکا، در جاهای دیگه، حتی در برخی از کشورهای آفریقایی همین کار را میکنن. و مهم آن است که این نماز عید حدود ربع ساعت بعد از طلوع آفتاب برگزار شود. عبارت است از 2 رکعت و 2 خطبه. 2 رکعت در مثل نماز جمعه، 2 رکعت. در رکعت اول بعد از سوره فاتحه سنت است که انسان سوره اعلی بخواند، سبح اسم ربک الاعلی، و بعد از 7 تکبیر، البته به محض تکبیرت الاحرام 7 تکبیر دیگر گفته می شود. بعد سوره فاتحه خوانده می شود و بعد از آن هم سوره اعلی یا سوره های قرآن، فرق نمی کنه. در رکعت دوم 5 تکبیر بعد از تکبیر قیام در نماز عید گفته می شود و بعد از آن سوره فاتحه و بعد سوره غاشیه، هل اتاک حدیث الغاشیه، یا سوره دیگر از سوره های قرآن. این کیفیت ادای نماز عید هست و این تکبیرات که گفته می شود، الله اکبر، تکبیرات بعض 2 مرتبه الله اکبر، تا اینکه این نماز خوانده شود. ضمن این که تکبیرات عید از شب عید شروع می شود، تکبیرات عید فطر، و تا پایان نماز عید ادامه دارد. برعکس
تکبیرات عید قربان که از یک روز قبل شروع می شود و تا 3 روز بعد ادامه دارد ایام التشریق. اما عید فطر همان روز عید تکبیر گفته می شود و بعد از اینکه این نماز خوانده شد خطیب یا امام مسجد بلند می شود برای مردم 2 خطبه ایراد می کند. 2 خطبه دقیقاً مثل نماز جمعه است، اما نمازش قبل برگزار می شود و خطبه اش بعد. در روز جمعه اول خطبه ایراد می شود بعد نماز، در روز عید اول نماز است بعد خطبه. و سنت است که ما همه بعد از نماز بنشینیم و به صحبت‌های خطیب استماع کنیم و گوش بدهیم، برای اینکه در آن روز معمولاً اون حساد و اون جمع آوری اون 1 ماه را خطیب و امام مسجد جمع می کند در مثلا حدود 10 الی ربع ساعت، 10 دقیقه الی ربع ساعت این خطبه را ایراد می کند و اهمیت روز عید را می گوید و قبول طاعات و عبادات 1 ماه رمضان که ما پشت سر گذاشتیم. پس در این جلسه ما تأکید کردیم بر اخراج زکات فطر که واجب است، یادتون نرود، و الا که روزتون اشکال پیدا می کند و تا می توانید حتی الامکان در ادای نماز عید شرکت کنید و بعد از پایان نماز و پایان خطبه همه بلند می شوند و به همدیگر تبریک عید می گویند. تبریک صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم این بود که می فرمودند تقبل الله منا و منکم، خداوند از ما و شما بپذیرد. ما امیدواریم که خداوند این طاعات و این عبادات و این روزه و این نماز تراویح و این نماز قیام و این تلاوت قرآن از ما و شما بپذیرد. از این که این برنامه را برای دیدن انتخاب کردید کمال تشکر دارم. خدا را میخواهم که تا برنامه دیگر به ما توفیق طاعت و عبادت بیشتری عطا فرماید. از او تعالی میخواهم که روزه ما و نماز ما و تراویح ما و نماز قیام ما و تلاوت قرآن ما خالصانه برای خود بپذیرد. تا جلسه دیگر شما را به خدا می سپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله و سلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.